دوستا و قومای گل سلام. این پنجمین ویدیو است در سلسله تاپیکی که ما درباره نظر یا درباره فلسفه که شما کسته جور منم. امروز نه تاپیک از ما کسته اختتام تاریخ است. آیا تاریخ کسته ختم میشه و در اختتام تاریخ کسته چیکار میشه؟ یک بحث است که حصه فلسفه است. البته کسته حصه بعضی مذاهب هم است. بس دیگه برای ازی کسته این چیز کسته آلریدی دمانی دنیا کسته بیس شده، بلکه دو دفعه دو مختلف آدمای تر یقین کردن که مثلا کسته تاریخ کسته ختم شده. یک دنیش کسته در عصر خودون ما کسته هم شده. لیکن پیش از اینکه مطلب ما منیزی بحثا بارم از خاطر ازی ما بهتر منم مترکی گفتم که موضوعی از این وجه از این ویدیو هایی است که شما را وادار کنم که شما خود فکر کن، خودون چون سوچ کن، خاص طور پر اون نوجوان دوستایی که میخواد سیریسلی درباره ازی فیلد بیان یا مثلا کسته درباره ازی نه حتی که درباره فیلد خود باشن ایزا چیز بگم شوقی هم کسته درباره ازی کسته اگر میخواین سوچ کنن، غور کنن، فکر کنن مطلب سیریسلی باز اونام کسته برای نه کسته ما چند موضوعات را کسته میلم بگم کسته این موضوعات است شما کسته درباره ازی میتونین کسته غور فکر کنین مطلب شما میتونین از خود کسته گو چیز درباره ازی اضافه کن، اید کن کسته. خب وقت مر کسته ضایع نمونم قد ازی ریزه گبا کسته موری طرف اصلی موضوع. خب من ازی بس ما کوشش منم که عموما اگر یک تاپیک را که ټچ منم من ازو کسته ذاتی تجربات از خود خورم بیرم تاک شما تر محسوس نشنه که یاری موضوعات کسته صرف کتابی است، صرف کسته در حد کتاب است. ای کسته در منی ذاتی زندگی از مو کسته گو مداخلت نداره یا فر مثال کسته گو اهمیت نداره. خب ریزگی اسمه چطور استرگل کردم قد از اختتام تاریخ کسته چطور کسته و سوچ فکر بوده که ما قد ازو کسته مشغول بودم یک کیسه زندگی خور کسته. قصه ای ترسته وقتی که ما ریزه بودی کسته بابی مدعی تر عقیده بود. خب خبر است ما از این پیشم قد شما قصه کردم که بابی از ما کسته اسکول نرفته، کالج نرفته، یونیورسیتی نرفته، گو ایژوکیشن نداشته، گو فارمال ایژوکیشن کسته نداشته، هر چیز که یاد گرفته از ماحول کسته یاد میگیره. پس معلوم داره که مطلب در دور از نه کسته گی تر عقیده بوده که وقتی که امام زمان کسته ظهور مونه دیگه دنیا کسته یا مثلا تاریخ کسته ریورس میشه، تاریخ کسته لپیٹ میشه، تاریخ کسته در این سنس کسته لپیٹ میشه، واپس کسته لپیٹ میشه که هر چقدر که انسان کسته که ترقی از لحاظ تکنولوژی که کده اینا تمامش ناکارا میشه. شاید شما هم کسته از یه لگبار کسته شندین یعنی مگه وقتی که ظهور منه دیگه شما اگو قسمی تکنولوژیکل ادوانس که مردم شده اونا تمامش کسته بیکار میشه. مثلا گاڑیا کار نمونه، جهاز کار نمونه، ترین کار نمونه، تلفن کار نمونه، تی وی کسته کار نمونه، فر مثال کسته اسلحه‌ای که مردم جدید اسلحه آتشی در اینا کسته تمام شکسته کار ماه و زو زمان کسته مردمات واپس تاریخ کسته واپس رول میشه دو دور موره که دور کسته انسان ها کسته صرف گوڑه داشتن یا فر مثال کسته صرف شمشیر داشتن یعنی دزو اثر کسته انسان ها کسته مور. پس برای ازی کسته ما ریزه بودی خوب برای از مو کسته مطلب چیز سحرانگیز است دیگه مطلب جادویی سوچ جادویی فکر است که مثلا تاریخ لپیٹ شنه، تاریخ کسته ریورس شنه در جایی که پیش بره تاریخ ریورس شنه واپس کی بره و مو مطلب ایمیجین میکردی که دنیا چطور باشه مثلا کسته دزو دور کسته. خب به هر حال شما شاید تر مردم هم کسته شاید شما شندین که مثلا کسته در ایران است فر مثال کسته باز مردم حد د بنیاد امزی عقیده کسته اونا شهری زندگی خور کسته لکه ده منی گو دیهاتا کسته زندگی منن بز منی زود دیهاتا کسته اونا گوڑه سنبالنن مطلب تلوار دارن تا ھنوز را کسته دمزو کونه قصاص ده که فر مثال اگر یک زمان امام زمان ظهور کرد اونا گوڑه شی قد تلوار شکسته تیار باشه که بریزی میدان کسته. پس این صرف ده حد بابی هم نبوده، یک کسته مثلا یک کسته کونه یک عقیده بوده که مثلا کسته واید سپرید بوده منی مختلف اقشاری مردمایی که عقیده شیعه داره. خب برای از ما کسته مثلا اهمیت ازی کسته چطور بود؟ اهمیت ازی تر بود که در متقابل ازی کسته ما یک گبی دیگه کسته شنیدم که او کسته اپوزیت ازی کسته مورم
البته ما کسی سورس زور ما خبر نیستم، چرا که ما ریزه بودم دیگه اور کشیندم بعد از پشت تلاشم نکرده، کوششم نکرده، از خاطر زو تلاش کوشش نکرده که ذره چم کسی محسوس نشته و ذره چر محسوس نشته اورم کسی ما قد شما قصه قصه. خب در متقابل از او کسی موری تر مگوتیاره که ای دزی دور که انسان کی قص ترقی کرده، مثلا که از لحاظ علم و تکنولوژی که قص ترقی کرده، خاص طور پر ساینس و تکنولوژی مورد ما گپ شنیدیم قص ترقی کرده، این که صرف یک حصه از 72 یا 73 حصه علم است. ما مطلب تر درجه خن ترشیندم که یاره علم که است یا فرمسال که است انسانی علم که مطلب یک حد کی داره، او که است یک 73 72 73 جزء داره که است تا ھنوز که انسان کی ترقی کرده او 72 یا 70 چیز بخشش باشه یک حصه زور که است مو کور کرده. وقتی که امام زمان ما او باقی 71 حصه 72 حصه دیگه شکسته ریویل ونه، یعنی انسان د زو حد ترقی نه، یعنی دا زو حد که ماته ما ریزه بودم کشنده دمتم گفت انسان د زی حد که ترقی کرده او کسته صرف یک فولد شسته مستن کسته یک حصه شسته امام زمان که ما او 72 برابر از او کسته مزید کسته انسان ترقی نه. یعنی مطلب مونو گفت مطلب شما ایمیجین که نگر فرمثال شما یا تی وی است یا فرمثال فون است یا مثلا گاڑی یا جهاز در او زمان شما اندازه دین که انسان چی قصد چی حد کسته لیول ترقی منه. به هر حال خب ما چرا مطلب از پشت از این نرفتم، چرا از خاطر از پشت از این نرفتم که برای از ما کٹا سوال بود که مطلب امی باونڈری که ما متعین ونی، مطلب حد که ما متعین ونی که فرمثال ما میگه انسان تا ھنوز کی قصد ترقی کرده صرف یک حصه ازی است، امی حصه امی دفینیشن چی ما خبر نبود، نه حد و باونڈریش و کسم ما خبر نبود که مرزم زیر برای از ما تعیین کنه که یک میجرمنت بیده، مطلب یک میجرینگ ټیپ مر بیده یا کو چیز بیده که ما مطلب میجر کنم که ما بگم یار خو انسان که مثلا تا ھنوز ترقی کرده یعنی یک حصهش تا اینجا انسان ترقی کرده، از بعد یعنی ما در دیومنه حصهش که داخل شده، یا این طور بگم که ما یک دورش ختم شده نه ما در دیومنه دورش شروعی خو یا سیمنه دور. وقتی امام زمان ما این 72 برابر ازی که ما ترقی کنیم دیگه اونو چیز که پیش از ما گم بود. این دینوان مثال ما که ریزه بودی هیچ چیزی که ما میشنیدی اینترنت نبود دیگه، کامپیوتر نبود، این مدرن که شما سمارت فون که شما در این چیزا که وجود نداشت، درون که وجود نداشت. خو اینی تمام این چیزا آماده. پس آیا مو یک چی قصد ترقی کرده دیگه، مثلا در حساب چیزا که است یگو میجرینگ تیپ باز ریپیت نم که پیش منی که مثلا ما اندازش نم که مو چی قصد پیش رفته دیگه مزو خاطر چرا که یک ویگ آیدیا بود، یک چیزی بود که صرف ده حدی مطلب گو دفینیشن نداشت، گو حد نداشت، گو چیز نداشت که مطلب ما ورکسته بفهمم حد و قصر نداشت. بس تو که وقتی کی تر داشتی تو مطلب نمیتونی که است تو پردیکت کنی، چرا که هر چیزی که مطلب علمی است تو باید رو میجر بتونی. افرا مثال که است تو یک دفینیشن داشته باشه که تو د متقابل زور که است بیری قد زور که است کمپیر کنی. دی ما مطلب گو خاص حد و حدود نداشت که ما رو ایز کمپیریزن توخ کنی، مثلا که است یا فرض مثال که است پیشینگویی کنی در بنیاد از یا پیش بینی کنی، چرا که نانی فارسی زبان که است پیشگویی قد پیش بینی رم که است منش فرق من پیش بینی است که تو در بنیاد اعداد و شمار مطلب علمی اندازه میزنی و پیش بینی منی. پیشگویی است که فرض مثال تو گو همین طور که ما میال قصه شمار میگم تو گو اعداد و شمار نداره، در بنیاد گو ایویدنس نیه، در بنیاد گو چیزا نیست، تو صرف کسته در بنیاد اندازی کسته مگیار اینی تر میتونه کسته شونه دیگه. خوب بس چون که اینی دو چیز کسته برای از ما کسته کلیر نبود، بزو کستم خاطر ما گفتم یاری خو مو نمیتونی ایر کسته مزید دمزی ازی لیول کسته ایر پیش ببری. خوب شما کسته تایی حد کسته فهمیدن، لیکن ازو کده هم اهم سوال کسته برای از ما بود که ور کسته شما کسته هم میتونین قراری درک کنی برای دوسته. اوی بود که فلوی مهاجرت کسته، فلوی مهاجرتی تر بود که ازو اسلامی ملکایی که مطلب مو در نظر از مو مایی که مطلب مو گیار کسته اینا بنیاد انقلابی امام زمان است. اصلا مو گیار اینی امام زمانی ملک است
مو تو مکد که یار مهاجرت مردما کست برای زی که خواهش کنه برد از اون ملک زندگی کنه روخ شو طرف نی از مجبوری ما تم مانم کم باز مجبور مردما بیکار میشن بیروزگار میشن از پاکستان است یا مثلا از افغانستان است نه امنی است یا بیروزگاری بیکاری مجبور میشه مهاجرت مونن لیکن اونا خوش نی این ترنی که مثلا ناره تر سوچ کنه که یار یعنی یک ایدئل ملک یعنی واقعی ملکی نمونه برای امام زمان است مونیش کرافت زندگی کنی پس اگر امام زمان کماد امی معیار تاریخی کمی است امی 72 برابر شونه لیکن ما کست اپوزیت ازور کست گوش میکردم که یار این مکسر مردم از مو که از خوشی که میخواه او چیزی که برای زو چیزامونه او است که او مغربی ملک است یعنی شما وش کردن یک بلوک مردم از مو کست سالها در اندونزیا کست خواهم شن بریزی که دزی اسره که مثلا نکسته دگو مغربی ملک کسته بیرسه و دمزی باره کسته شما شنیدن شروعات کسته یک گلو کشتیا بود که مردما کسته غرق شد منی آو کسته نوجوان بچه کسته فیملیا کسته اولادای ریزه کسته غرق آو شدن د سریزی که مثلا کسته د مغربی ملکا بیرسه خاص رو د استرالیا کسته ما گپ شمیزدم خو شما وش کدین دیگه مثلا کسته او چیزی که مردم از دل و جان خو میخواه او کسته یک مملکت امام زمانی نیه بلکه یک مغربی ملک است خوی قد بحث مو کسته تعلق داره بزیر کسته ما قد مگم قد فلسفی بحث ما گنج کسته مقصد مری که ما تنقید کردم ما کسته شمور درو ذاتی تجربه از خود خور کسته درو بیان و امو تر کسته شما کسته مینگرین نه صرف کسته از رگو بلکه دیگه اقوام هم کسته شما مینگرین مثلا کسته مردم است از هندوستان چی کارا منه بریزی که مثلا د امریکا باید د کانادا باید مورد د جنوبی امریکا مورن از اون شکسته و از مکسیکو کسته از بارر شکسته طرف ماین چقدر جان د خطر مینداختم تر خودی حتی که اوغو بلوش کسته حتی که پنجابیا چقدر کسته د دمرای ترکی ما د منی خیا کسته ممره د گیری اسمگلرا ما د گیر کردا ما خوشمو تمام قصهش کسته خبرن که مردم یک گلوک مردم کسته یک گلوک جمع پونجای خور از دست میدن یک گلوک زندگی خور کست از دست میدن بریزی که مثلا ناکست یک ملک بهتر برسن الان که اون از من ایران تیر میشن از من ترکی کست تیر میشن دزو ملکا سیتل نمیشن مگر نامو کست ازو کده پیشتر کست موری پس این اردو اکسپریانس که ما وش کدم تو کدم گفتم نه یار تو مطلب یک ریزه که مو بودی مطلب مور اولنا جنریشن از مو که د پیشنا جنریشن این جنریشن پدر ما جنریشن بابی ما کسته و جنریشن مردم سوچ میکرد که تاریخ واپس مور ریورس مور از مو ریزه که بودی مو چرکی سکول رفته خانده بودی بس بریز مو کسته دماغ از مو کسور قبول نم کد بریز مو یک نو اکسپلینیشن امات که پر مثال کسته علم تحقیق کده ای اصل فارورد موری کسته راه وازنه بریزی که امام زمان بای بس مو اختیار واقعی کسته تو که برای علم टेक्नोलॉजी की तो तलाश कोशिश मुनी ये बेसिकली तो कस्ता इनकलाब महदीर कस्ता नज़दीकतर कस्ता मुनी पस मो द नज़र द दिल از مو برز مو کنوینسینگ بود د دل مو خوش بود که او جنریشن بابی هم گنا کستا و ناسی نفهمیده اصل انقلاب مو فهمیده لیکن کم کتک شدی دنیا روش کدی که نه این ترکی او چیزی که مو درو سوچ میکردی او نظام او آخری تاریخ رکیم فرمسال اور بس ما تعریف شمونم چرک ما تبال تعریف شم نکدم برای دوستا کسته که اختتام تاریخ مطلب شی چیز است برای مطلب از چیز است تاک برای دوستا واضح شنه بزرگ کس ما برای شما کسته تعریفمون خب بهرحال ما تو کدم که یار این نظام حکومتی که مثلا کسته که بنیاد زی بور انقلاب مهدی کسته جور شنه مطلب کسته این کسته آخری تاریخ نیست اختتام تاریخ نیست یعنی اختتام تاریخ چیز است اینال کسته ما برای شما که تعریف کنم بزرگ کسته برای شما معنیش واضح میشه اختتام تاریخ کسته یک جرمن فلسفر است در نام هگل اگر شما کسته نام زور شنده باشه او کسته ترسوش میکرد که هر مثال تاریخ کسته دبل یک خط عمودی کسته مورا خب خط افقی کسته مثلا دبل یک لینیر تر حرکت داره دیگه او چیکار میشه که منی از تاریخ کسته بیسیکلی صرف واقعات نیست مطلب یک سیریز واقعات نیست بلکه چیز است تاریخ کسته جنگ منی مختلف خیالات است منی مختلف ایدیا انسانی است پس هر انسانی نظام که تو جور من هر انسانی خیال که است هر چی قص کیو کسته بهتر است یعنی مطابق شعور است مطابق عقل زیادتر است
او کس سر دیگه که دورانیه کس زور میشه، یعنی مابین از جنگا میشه باز اون نظامی که بنیاد چی زیادتر ده ولی عقل است، قابل قبول تر ده عقل است، اون نظام کس دیگه نظام رو کس شکست میده. از تسته هر چقدر تاریخ انسانی مور انسان عقل شعورش زیادتر میشه، علمش زیادتر میشه، تجربهش زیادتر میشه. پس اون نظامی که بنیادایش بلی عقل و شعور است بلی علم است، اونم که استسته ترقی کده مورد دیگه نظام ها استسته شکست میده. یک استیج میرسه انسان که است که شعورشی بالغ میشه دیگه، شعور ازو که است آخرش که است میرسه، یا اون نظامی که دبر ازو جور میشه او بالکل مطابق عقل و شعور که است جور میشه. یک نظام های مایه من دنیا که اون نظام که است ازو که انسان مزید پیش رفته نمیده، یعنی بالغ ترین نظام که است برای انسان بهترین نظام که است. پس اون نظام که است اختتام تاریخ است، چرا که انسان ازو که بهتر نظام جور کده نمیتونه. البته این طرز وقتی که تو میگی اختتام تاریخ مطلب شی نیست که مثلا که است دنیا ختم میشه یا زندگی دبلی زمین که است ختم میشه، انسانی زندگی که است ختم میشه، قیامت ما نه. مطلب ازو است که اونو بهترین نظام ازو که انسان بهتر نظام جور کده نمیتونه. البته بعض اوقات انسان ها جنگ و فساد نه ریورس میشه، نظام ریورس میشه، یعنی مردم ها واپس دبلی طرف کونه نظام ها موره، لیکن ازو که بهتر نظام که است جور نمیتونه. خب اینال شما که است اختتام تاریخ را که است برای شما فهمیدین، اینال شما در مطابق از این که است شما خبر میشین که مسلمان ها که است موخ یک گب شیر زدم ذاتی تجربه خود زدم، لیکن شما خبر هستین که مسلمان ها هم عقیده دارن که اونا که است اصل اختتام تاریخ گام آده، اختتام تاریخ بلکه 1400 سال پیش آمده. شما اما مطلب مذهبی عقیده دیگه، عقیده مسلمان ها ان جنرال میگم، خود ما مسلمان هستم البته دیگه شما خبر هستین که اوی طرسته که ما میگه یعنی دین اسلام که است ای که است آخری دین است، پیغمبر اسمو که است آخرین پیغمبر است دیگه، از دیگه ده بهتر دین نیه، یعنی که است مکمل میشه و نظامی که ده بنیاد عظیم شه او که است ده دنیا بهترین نظام، از دیگه ده بهتر نظام آماده نمیتونه. لیکن شما خبر هستین که 1400 سال شده مو که است وش منی که اون نظامی که ما در گپ میزنی خالی گپ زده میشه، خالی مردم ایدئالایز میشه، لیکن شما ده هیچ سرزمین که است وش نمونین، نه شما ده مصر وش منین، نه ده سعودی عرب وش منین، نه ده ایران وش نه ده ترکی وش نه ده پاکستان وش نه ده افغانستان وش منین. شما ده هیچ سر دنیا که است ده بنی هیچ ملک که است ده هیچ جای که است اور که است وش نمونین، بلکه هر چقدر که شما بگیرین، مثلا تو عقیده شیعه رو بگیر، سنی رو بگیر، اهل حدیث بگیر، دیوبندی رو بگیر، وهابی بگیر، هر چی تو بگیر، هیچ کدام از نه که است کامیاب نشده و چی در که است جور کنه. پس لیکن در مقابل ازو که است یعنی مطلب مسلمان ها دعوا شده این مطلب 1400 ساله، لیکن او پرودیوس نشده، عمل نشده که او جایی که اونا مردم یعنی نظامی حکومت اسلامی است اونجا مردم ها جزونش تطانه، مردم ها بیزاره، مردم ها که است ازو چیزا نیست. خب چرا نیست؟ چرا که بهترین نظام نیست، منیزو که است هر انسان هم بیس پتانسیل شکست اونجا برو بدرشته نمیتونه. خب در مقابل ازو که است هگل تر دعوا کردد که فر مثال وقتی که انقلاب فرانس که میشه، انقلاب فرانس که میشه اون چی که است هگل تر دعوا کردد که یار اینی که است اختتام تاریخ است، از خاطر از اختتام تاریخ است که منی از او انقلاب که است دعوای دموکراسی میشه دیگه، از منی مونارکی ختم میشه، بادشاهت که است ختم میشه دیگه، مطلب مردم که است آزادی ازی ولا ملام میشه که اونا خودون چی که است مستقل فیصله کنه، یعنی خودون خورم ووت بدن، خودون چی که است نماینده که است منتخب کنن، نماینده که است بنیادی مردم باشه، مردم که است حق پراپرتی داشته باشه، حق زندگی داشته باشه، حق آزادی رای داشته باشه، حق آزادی مذهب داشته باشه. به هر حال ما میگرنی که مثلا که است او یک کچه چیزا بود، از او قدم که است نظام که است پیش رفته مقابل از او که است دیگه نظام ها ماتینال شما که است در بنیاد هگل شما که است مارکسیستا که ما مثلا نه حکومت کمونیسم که ما اونام مگمو آخر تاریخ است، آخر تاریخ است که دیگه نظام ها چکر مخرونه شکست مخرن وجه که است پوری دنیا که است یک نظام کمونیسم. شما سوویت یونین خبر است قبل چی چاینا خبر است ناردوش که است داوار میکرد که مو بهترین نظام دنیا دیگه از که بهتر نظام که است برای انسان آماده نمیتونه، خاطر ازی که اونام گفت مو منیزی سوشل کلاس را که است ختم کرده، تمامی انسان ها که است بنیزی برابر است. لیکن شما میگرنن که سوویت یونین شکست چپا میشه
اون نظام کسته چاینا کسته خود خود نظامش بدلی مونه منی اردوش کسته علی او هیبرید نظام کسته د منیش مندخته بس امیتر کسته منی امریکا کسته شما خبرین که در اوایل یزید ده وقت مطلب وقت بیسیکلی وقت سوویت یونین شکست میخوره چرا بعد از جنگ سرد دیگه بس منیزی فرانسیس فوکویاما کسته یک دن امریکایی است مطلب اوریجینال شاید ژاپنیز باشه لیکن امریکایی کسته است بازو دعوا کرد که یار یعنی لیبرال دموکراسی یعنی نظامی که د منی حکومت د امریکا است اینی کسته آخری اختتام تاریخ است. خب دیگه یعنی مثلا مطلب از اون نیست که مطلب که مطلب چیزا میشه همونطور که ماضی پیش گفتم که یعنی دیگه نظام من دنیا نمونه یا مطلب من دنیا جنگ نمونه یا فر مثال من دیگه نظام وجود نداره نه اونم ازی که بهتر نظام تو دیگه جور نمیتونه ازی که بهتر نظام دیگه در عنوان مثال من ازی که استطوره حق انتخاب که استطور ملام شم در که ووت گفتم حق زندگی تو رو ملام شه حق پراپرتی تو داره حق مذهب داره آزادی بیان داره مثلا اینی چیزار که استطور تمامیش که است حقوقش دادم شه میگه یار ازی که تو بهتر دادم شه لیکن همین نظام رم که است مومنش میگن شما میگن یک طرف مردما که است فول غریبه یک طرف شما میگن او بیلیونر است که شما 1% که است میگن پس همین نظام رم که مو درو میگه اند تاریخ است بیشک فی الحال من دنیا می بهترین نظامه لیکن یک است اختتام تاریخ از وجه زینی است که منی زیم که است گیپی که منی زندگی دو مختلف اقشار مردم است اونایی که منی بیلیونز که است کماینا اونایی که مطلب تمام نظام را کنترل نه مابین زو و مابین یک کلان حصه مردمایی که از غربت د لیول غربت یا از غربت که تا زندگی نه منی آرزو زندگی از زمین آسمان که است منیش فرق است. در عنوان مثال بیل ما یک مثال بدم ما امروز نه تجربه از خود میگم فر مثال ما که است برای اسکول که است یک چیز داشتم یک فیزیکال اگزام ضرورت داره که مثلا تو که است مونی دیگه ما بتب دکتر اپاینتمنت گرفتم یک روز دو روز کال کردم یک گنٹه که است ویت تا که مثلا تو بوری برای دکتر اپاینتمنت که است وقتی که دکتر اپاینتمنت وقتی که مطلب جو ریسپشنیست که رسیدی او که مطلب برای گفت خب ما مطلب برای تو دکتر اپاینتمنت مونی در 15 تاریخ نمیزی ما آمده مطلب منی 3 روز برای روز دوشنبه امروز آفیس از نه کال کردم که یار او که است دکتر که است از اوت اف آفیس میشه مطلب مو که است نه منی مو باید تو ریسکیجول کنی گفتم خب کی ریسکیجول منی تقریبا آخرای اگست بس ما گفتم یار روز ما دیگه ضرورت از منم ممنه پس ما گفتم خو الا که دیگه کیجوال نکنم مر که درن کنسل ما دیگه دکتر پیدا حال ما بریزو که است مر تقریبا 3-4 گنٹه لگید ما مثلا 3-4 مختلف آفیس دکتر آفیس ای دکتر کال کردم تا که مثلا اپاینتمنت توم کردم یک شی آخرای اگست ده سپتامبر ده اکتبر کسته باز ما گفتم نه برای ما قابل قبول نه تا که یک دنر ما پیدا کردم که فر مثال کسته روز چهارشنبه مطلب ما اینی که مطلب ما پیدا نکردم لیکن پیدا کردم لیکن مر چند گنٹه لگید دیگه مطلب اینی کسته تو کو یک چیز را نشون میده که مردم کسته باز جای کسته تور بسیار خوار منه مثلا کسته منی برای ریزه ضروریاتی زندگی کسته تو باز جای کسته منی امزی نظام کسته تو خوار میشه دیگه همزو خاطر کسته تو کسته گفتن نمیتونی که مثلا این نظامی که مدره فی الحال من دنیا بهترینه لیکن از اینکه دی بهتر شده نمیتونه نه این کسته در نظر از ما اختتام تاریخ نیست این نظام کسته تابالی مو مطلب انسان ها کسته تنشته که مو یک ایدیل نظام پیدا کرده باشی. خب قدمزی پیغام کسته ما ویدیو ختم مونم پیغامی است که شما که از نوجوان کسته شما سوچ کنین در نظر شما کسته اختتام تاریخ چطور کسته میتونه شونه کدام نظام کسته در عنوان اختتام تاریخ میتونه آیا اون نظام را کسته شما سوچ میتونه شما فکر میتونین شما استرکچر شیر آرکیتکچر شی جور میتونین چرا ازرم کسته در مگیار کی باز مطلب ایدیل شنمی است خواهش است که مطلب اونا از خودون یک ملک داشته باشه پس او منی زوم ملک میخواد یک نظام داشته باشه که تو میگه نی که است بهترین نظام دنیا منیزی باشه که اور که تو بگه نی اختتام تاریخ که است میتونه باشه برای زور کی سوچ کنه خو ازره شو تو ازره ما ازره دیگه ازره اگر ما سوچ نکنم او سوچ نکنه کی اور کرد پس این نوجوانایی که ما اونا کسی یک ذمہ داری از اونا است که اونا کسی دوباره یک نظام کسی سوچ کنه
نه که مطلب اگر شما صبح خود ملک داشته باشین منیز او چطور نظام میتونه باشه، اون نظام که است آیا میتونه او قسم من نمیگم فول مکمل باشه، آیا بهتر نظام ها میتونه باشه از این نظامایی که موجود است در دنیا، از اینا کدام تو بهتر نظام که است در وجود آورده میتونه. قدمزی ویدیو قدمزی پیغام که است ویدیو که ختم در امید زروز که مو که است او تر مفکرین داشته باشه که اونا که است اختتام تاریخ را که است بیرن. تشکر.